به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. سلام و درود بر استادان و میهمانان و فرهیختگان و حافظ شناسان و حافظ دوستان. ضمن تشکر از میزبان و برگزار کننده محترم این محفل عارفانه و عاشقانه حضرت حافظ، لسان الغیب، استاد ارجمند، ادیب و شاعر جناب آقای دکتر احسان الله شکراللهی، رئیس محترم مرکز تحقیقات فارسی دهلی نو، از اینکه به دعوت بزرگواران ایشان در این محفل نورانی حضور می‌یابم مفتخرم. باشد که توشه اندک من در شناخت قطره‌ای از اقیانوس معرفت شعر حافظ مفید فایده باشد. گفتن این که حافظ شاعر بزرگی است و یکی از دو غزلسرای بزرگ تاریخ شعر فارسی است و آن دیگری سعدی و بلکه علی الاطلاق بهترین غزلیات عاشقانه عارفانه را در زبان فارسی پدید آورده است دشوار نیست، بلکه شاید درباره آن در میان صاحب دلان و صاحب نظران اجماع و اتفاق نظر برقرار است. اما پاسخ دادن به این پرسش که سر عظمت هنری حافظ در چیست و وجوه و پایه های آن کدام است دشوار است. حافظ نمونه تمام عیار یک ایرانی مسلمان هوشمند هنرمند است و این نمونگی خود را به بهترین وجه در هنر خویش بیان کرده است. همین است که دیوان او دلنامه، روحنامه، آینه جانبینی و جهانبینی ایرانی است. حافظ حافظه ماست. عظمت هنرمند بزرگ و تفاوت هنرمند بزرگ اهم از شاعر و غیر شاعر با کوچک در اسطوره سازی است، یعنی نیرویی که برای تصرف در واقعیت و سکه زدن واقعیت، یعنی واقعیت برین و فرازمانی و فرامکانی، این است که حافظ همانند هستی نمونه‌وار خویش که آینه طلعت و طبیعت یک ملت است موجودات نمونه‌واری می‌سازد. پیر مغان از ترکیب پیر طریقت و پیر میفروش، دیر مغان از ترکیب خانقاه و خرابات، می با سه چهره در هم تنیده ادبی، عرفانی و میفروش، دیر رند از ترکیب انسان کامل صوفیه و گدای راهنشین نوش یک لاقبا، مغبچه و شاهد و ساقی و زاهد و صوفی و صومعه و خانقاه و مسجد خرابات، حتی جام و ساغر و لعل و گوهر و مشک و نافه و باد و صبای شعر او نیز ابعاد اساطیری دارد. گفتیم هر شاعر و هنرمند بزرگی اسطوره ساز است. فردوسی از شاهان، یلان و پهلوانان و آزادگان میگوید. عنصری از فتح و قضای محمود غزنوی، منوچهری از گل و باغ و اسب و کاروان و باده و بهار و طبیعت، ناصر خسرو از زهد و پند و تبلیغ و خلیفه فاطمی، خیام به قول سپهری از فرصت صبر حیات، سنایی از طهارت قلب و تهذیب نفس، عطار از سیمرغ وحدت، مولوی از شمس انسان کامل و وحدت وجود و سعدی از اخلاق و عشق اسطوره می‌سازند. اما حافظ یک تنه از مبارزه با ریا و محتسب، غم زمانه و حتی نرسیدن وظیفه و در یک کلام از زندگی و همه مظاهرش اسطوره می‌سازد. دیوان حافظ یک مجموعه ادبی صرف نیست، فراتر از ادبیات است، نامه زندگی است، زندگی نامه ماست. چه جستجوهای عالمانه‌ای که صرف ردیابی پیشینه مکتب فلسفی و مذهب کلامی و فرقه عرفانی حافظ شده است و راه به جایی نبرده است. یکی از این اسطوره پردازی های حافظ مضمون عشق است. عشق تو آورد شراب و کباب، عقل به یک گوشه نشستن گرفت. بیستون کندن فرهاد نکاری شگفت، شور شیرین به سر هر که فتد کوهکن است. در دیوان حافظ بیش از 203 درون مایه یا مضمون به کار رفته، چه فرعی چه اصلی، اما 4 مضمون یا درون مایه از اولویت و برتری
نسبت به سایر مضامین به کار رفته. یک دستش خمریات، یک دستش اخلاقیات، دسته بعدیش رندی و دسته مهمتر و چهارمی کاروبار عشق هم از عرفانی و انسانی است. حالا ببینیم تعریف عشق چیه. خب تعاریف بسیاری از عشق آوردن. ما از دوره افلاطون که در واقع در کتاب مهمانی یا ضیافت یا سمپوزیومش بوده و در رساله اخلاق نیکوماخوسی ارسطو از عشق صحبت شده، از انواع عشق. اما آیا این عشق همین عشقی است که در عرفان شرقی و اسلامی ما و در اوج تبلور اون در حافظه؟ خیر. عشق بزرگترین و تنها مقاله عرفانی اسلام بلکه همه مکاتب و مذاهب عرفانی است. در شرق اسلامی کهن‌ترین منبع بحث از عشق همانا قرآن مجید است، اما به جرأت میتوان گفت که کلمه عشق در قرآن مجید و احادیث نبوی به کار نرفته است، بلکه از کلمه حب، محبت، ود، مودت و هوا و نظایر آنها به کار رفته است. سه آیه در قرآن که خدمتون عرض میکنم نشانه همین کلمات و بحث از دوست داشتن و حب است. یا ایها الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینه فسوف یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه. یعنی هر کس از شما که از دینش برگردد باکی نیست، چه خداوند به زودی قومی بیاورد که دوستشان داشته باشد و آنان نیز او را دوست داشته باشند. آیه شریفه بعدی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. یعنی بگو اگر خدای را دوست دارید از من پیروی کنید تا خدا دوستتان بدارد. و آیه مبارکه سوم که بخش آخر آیه رو خدمتون عرض میکنم، یحبونهم که حب الله والذین آمنوا اشد الله حب لله. یعنی آنان بتان خود را همچون خدا دوست دارند و مؤمنان خدا را بیشتر از آنان دوست دارند. عشق در ادبیات منظومه فارسی دو جلوه بزرگ دارد. عشق انسانی که از مثنوی‌های رودکی و عنصری نشأت گرفته، در مثنوی نظامی به اوج رسیده و عاشقان و معشوقکان بزرگی چون خسرو و شیرین و فرهاد و یوسف و زلیخا و اورنگ و گلچهر و نظیر آنها به وجود آورده و اوجش را میتوان در غزل سعدی و حافظ بیان کرد. جلوه بزرگ دوم عشق، عشق عرفانی و الهی است که ابتدا در مثنوی‌های سنایی و عطار درخشیده و اوجش در مثنوی و غزلیات مولانا بوده است. بهره عرفانی غزل عاشقانه سعدی اندک است، ولی بهره عارفانه غزل حافظ همانند و همچند بهره عاشقانه اوست. اما حافظ در دیوان خودش از سه نوع عشق در عشق و معشوق در موازات یکدیگر به کار میبره یا حتی متداخل با هم است. عشق انسانی یا معشوق انسانی، عشق یا معشوق ادبی، عشق یا معشوق عرفانی. عشق ادبی و اجتماعی چیست؟ چند نمونه براتون میارم که در واقع معشوق در واقع در شعر حافظ، در این نوع شعر حافظ وجود داره، اما صورتاً تفاوتی با شعرهای عاشقانه جنسی و عاشقانه عرفانی ندارد، اما در معنا بسیار متفاوت است. فاقد جسمانیت است، حتی فاقد جنس است. نمیتوان فهمید مذکر است، ممدوح است، معشوق است، عشق است، پیر است، مراد است. این را نمیتوان فهمید. به دو سه نمونه از این شعرها اشاره میکنم. رواق منظر چشم من آشیانه توست، صبا اگر گذری افتدد به کشور دوست، مرحبا ای پیک مشتاقان بده پیغام دوست. که در این ابیات که خدمتون مساری که خدمتون عرض کردم اصلا بحث به اصطلاح عشق معنوی و عشق انسانی هم حتی نیست. این عشق ادبی اجتماعی که در واقع فاقد یک صورت
انسانی و یا ممدوح یا به اصطلاح معشوق عرفانی یا الهی است. اصلا نمیتوان تشخیص داد این کیست. اما دسته دومش عشق انسانی زمینی است که در واقع مطلع برخی از این غزل‌ها رو اگر بخوام خدمتون عرض کنم، این مخاطبش انسان و معشوق انسانی است. اگر آن ترک شیرازی به دست آورد دل ما را، صبا به لطف بگو آن غزال رعنا را. ای شاهد قدسی که کشد بند نقابت، خمی که ابروی شوخ تو در کمان انداخت. خب به خاطر جلوگیری از اطاله کلام من نمیتونم وارد موارد دقیق تر و شاهد مثالهای بیشتری بشم. نوع سومی که در حافظ، در شعر حافظ به اوج بلاغت و شکوه و به قله معرفت عشق عرفانی رسیده، عشق عرفانی هست که در واقع نیمی از ابیات و غزلیات عاشقانه حافظ عرفان است که من چند تا باز نمونه‌وار خدمتون از مطلع اون غزلیات عرض میکنم. الا یا ایها الساقی عدل کأسا و ناول. صوفی بیا که آینه صافی است جام را، چو بشنوی سخن اهل دل مگو که خطاست. طفیل هستی عشقند آدمی و پری، سینه مالامال درد است دریغا مرهم. اما نظریه عشق عرفانی که در واقع پرداخته و ساخته ذهن اسطوره‌ساز و نبوغ و خلاقانه حافظ هست، اگر بتونیم در قالب یک نظریه تعریف بکنیم، نمونه های از اونها رو میتونم خدمتون عرض بکنم. البته عناوین مختلفی و دستبندی های مختلفی میشه بهش داد که چند تاشو عرض میکنم و از هر کدوم هم ممکنه 2-3 نمونه به اختصار خدمتون عرض بکنم. نظریه و نگرش عرفانی حافظ: سلسله جنبان عشق، عشق الهی است که میگوید در ازل پرتو حسنت ز تجلی دم زد، عشق پیدا شد و آتش به همه عالم زد. یکی دیگه از این در واقع اصطلاحات مخصوص حافظ و عناوین نظریش این است که معشوق عرفانی شکار نمی شود. عنقا شکار کس نشود دام باز چین، کانجا همیشه باد به دست است دام را. یکی دیگه از عناوین و یا این عنوانهای نظریه عشق عرفانی یا ویژگی‌هاش این است که معشوق عرفانی صاحب اختیار مطلق است. من اگر خارم اگر گل چمن آرایی هست، که از آن دست که او می کشدم می رویم. یکی دیگه هست معشوق عرفانی هم اهل ناز و جفاست. میان عاشق و معشوق فرق بسیار است، چو یار ناز نماید شما نیاز کن. در این حال معشوق عرفانی مشفق است. طبیب عشق مسیحا دم است و مشفق، لیک چو درد تو نبیند کرا دوا کن. عشق عرفانی قرین غیرت و توحید است. نیست بر لوح دلم جز الف قامت دوست، چه کنم حرف دیگر یاد نداد استادم. آفرینش طفیل عشق است. عاشق شو ار نروزی کار جهان سرآید، ناخوانده نقش مقصود از کارگاه هستی. معشوق عیان است، برای مشاهده یا شهود او باید پاک و قابل بود. معشوق عیان می‌گذرد بر تو لیکن، اغیار همی بینن از آن بسته نقاب است. عاشق عارف غم پرست است. ناصح هم گفت که جز غم چه هنر دارد عشق. گفتم ای خواجه عاقل، هنری بهتر از این؟ در عشق هم کشش شرط است و هم کوشش.
جناب عشق بلند است همتی حافظ، که عاشقان ره بی همتان به خود ندهند. و سرانجام باید خدمتون عرض بکنم که بحث راجع به ویژگی های نظریه و در واقع تز عشق و اسطوره برساخته ذهن حافظ در زبانش در مورد عشق بسیار زیاده و بسیار گسترده است و همونطور که گفتم حدود 50% از غزلیات اون رو در بر میگیره. من چه بگویم که زبانم الکن و قاصر است و حافظ اقیانوسی بی انتها که از هر طرف که رفتم جز حیرتم نیفزود. زنهار از این بیابان بین راه بی نهایت. و آخر از خود حافظ کمک میگیرم که انشالله کمک بکنه به همه حافظ دوستان، به همه اهل ادب و شعر در سرتاسر دنیا، به ویژه زبان و ادب فارسی دوستان و بزرگان ادب. یک نکته بیش نیست غم عشق وین عجب، که از هر زبان که میشنوم نامکرر است. بسیار متشکرم و شما عزیزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. انشالله که مفید فایده بوده باشه. بسیار متشکرم.